سلام دوستان، به کانال من خوش آمدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. امروز میخوام یکی از سمبولای دریا و درنوردی رو بهتون معرفی کنم. چراغ‌های دریایی. بعضی از دوستان میگن الان با وجود این همه رادارهای ساحلی، رادار روش کشتی و شناورا، چرا همین چراغ دریایی وجود داره؟ برای چی؟ ببینید، فلسفه به وجود اومدن چراغ‌های دریایی اینه که به محض که شما از ساحل کمی دور بشید دیگه ساحل رو نمیبینید. ورد دید لاین آف سایت، یعنی خط دید مستقیم با توجه به انحنای کره زمین 12 مایله یا 22.22 کیلومتر. یعنی شما اگر هوا صاف باشه، همه چی اوکی باشه، به خاطر انحنای کره زمین که شما پشتش رو نمیتونید ببینید 22 کیلومتر رو میتونید ببینید. حالا همین 22 کیلومتر هم بعضی وقتی دریا خراب میشه یا هوا خراب میشه دید کم میشه یا ویزیبیلیتی یا دید کم میشه. حتی بعضی وقتا هم اضافه میشه. یا بعضی وقتا به خاطر ترپینگ و شکست نور شما میبینید پشت کره زمین هم داری میبینی، یعنی پشت این انحنا هم داری میبینی. این همیشه نیست، روش نمیشه حساب کرد. من خودم یه فاصله خیلی زیاده، شاید حدود 60 مایل رو بعد از بارندگی 60 مایل حدود 100 کیلومتر رو میدیدم. یعنی از وسط خلیج فارس کوههای امارات رو میدیدم و اینقدر واضح میدیدم مثل که بغل دستمه. بعد هی تو رادار نگاه میکرد و الان جزیره که جلومه مثلا 10 مایل فاصله داره نمیبینم، ولی تو رادار هست. اما سمت چپم که کوه بهم چسبیده رو دارم میبینم، اما هرچی تو رادار 48 مایل رادار میذاشتم نمیزد. که بعدا اولی خود هیچ شده چی شده اینا فهمیده ناب تشریف بردم بالا. اون موقع جواب ناخدا مرتضوی بودن، یادشون بخیر، بسیار افسر خوب، لایق، شایسته، تحصیلگرده آمریکا انگلیس و افسر بسیار شایسته بود. ایشون نگاه کرد و رفت اون نقشه گفت این کوههای امارات رو میبینی؟ چطور من هم چیزی ممکنه؟ گفت آره این ترپینگ نوره، شکست نور. اما اونها استثناست. بعد از بارندگی بوده، هوا صاف. به طور عمومی 12 مایل 22 کیلومتر میتونی ببینی. اما خب قبلا ناوبری ما در گذشته فقط ساحلی بوده. یعنی مثلا ما از جا اومدیم، آیا ساحل اینجاست؟ نمی‌بینیم. کجا بریم حالا؟ با ساحل رو می‌دیدن. حالا این نمی‌دیدن چی؟ اومدن از قدیم، اگه یه چیزی بگم شاید یادتون باشه، چراغ دریایی معروف اسکندریه رو شنیدین حتما که اسکندر مقدونی درست کرده. برای چی؟ برای این کشتی‌ها از راه دور تو دریا بتونن اسکندریه رو پیدا کنن. این یه نوری تولید میکنه که این نوره از دور دیده بشه. حتی ما در فرهنگ خودمون در ایران، در نورآباد ممثلی نورآباد، استفاده از نور برای علامت دادن و مخابرات اینا وجود داشته، ولی دریاییشو من دقیقا نمیدونم چطوری بوده در ایران، اما در دنیا اینجوری بوده. علت به وجود اومدن چراغ‌های دریایی اینه. یک. دوم این که خیلی وقتا در دریای آزاد، مثلا تو خودمون در جزیره شیطان در نزدیکی چابهار هستش، خب یه جزیره چند صخره از آب داده بیرون، اصلا برای همین بهش میگن جزیره شیطان، چون کشتی شناورا دارن حرکت میکنن، هیچ چیزی سر راهشون نیست، بعد تو رادار هم نمیزنه، آبم جذب بند میشه، نمیبیننش، زدن صخره و غرق شدن. بهش میگن جزیره شیطان. به پست اینستاگرام من مراجعه بفرمایید، یه پیج اینستاگرام یه پست برای جزیره شیطان گذاشتم. خب اگه چراغ اون باشه، اون چراغ دیده میشه و تصادف انجام نمیشه. چراغ دریایی، استفاده از چراغ دریایی هنوزم که هنوزه بسیار بسیار معموله، چون ما اصلا نمیتونیم در دریا، همیشه میگن safety first, safety comes first، یعنی اول ایمنی. ما بایستی که امکان برای قایق معمولی که مثلا همه چی دسته بدیم که بتونه تشخیص بده. چراغ دریایی خیلی خیلی معروف تو دنیا وجود داره و با هزینه‌های خیلی زیادی ساخته شده. یه چراغ دریایی هست در خلیج بیسکی نزدیک مثل غرب در واقع فرانسه، جزیره میر هستش، خیلی مشهوره. ارتفاع موج رو 10-15 متر 20 30 متر ارتفاع هست، میخوره به اون جزیره صخره است. قبلا کشتی به اون خورده و آدمای بسیار زیادی کشتی مسافری آدماش غرق شدن. اون یه جایی اون ساختن اصلا عجیب غریبه، مال 80 90 100 سال پیش هم هست.
بیشتر خیلی قدیمی. خب این باید میبوده، چون وسط دریایی کسی شما انتظار نداری یه چراغ. یکی از کارهایی که چراغ دریایی انجام میدن ایمنی برای ایمنی که ببینید. دومیش هدایت. الان چراغ دریایی در یک جهت نیستن، چرخش میکنن، نور رو پخش میکنن و شما از دور میتونید. اما یهو میبینی که چند تا چراغ هست و چند تا چیز مختلف. خب این از کجا هم این نور کدومه؟ از علائم مورس استفاده شده. این نورها به صورت مورس هست. مورس حرف A یا آلفا میشه چی؟ نقطه خط، یه چشمک و یه خط طولانی، یه چشمک یه خط طولانی میشه چراغ آلفا. هر چراغ دریایی در کتاب مخصوصی هست که این رو نوشته که این اگر این علامت رو دیدید در این منطقه، این یعنی مثلا چراغ دریایی میر، مثلا علامتش اینه. برای که درنوردان بدونن که دارن کدوم چراغ میبینن، کجا دارن میرن، بتونن ناوری کنن و خودشونو پیدا کنن. هنوزم که هنوزه حالا در ایران و منطقه خلیج فارس اینطور نیست زیاد، چون ما مثلا صخره و این چیزا زیاد نداریم در این منطقه، خودمون محدوده. ولی در دنیا، در اروپا، در خیلی جاها به شدت کاربرد داره، به خصوص جاهایی که جزایر زیاد دارن، مجموعه جزایر فیلیپین، مجموعه جزایر اندونزی، مجموعه جزایر که خیلی هم زیاد هستن، پولینزی، اینا انواع اقسامش وجود داره و خیلی خیلی هم مهمه. و برعکس اینکه به نظر دیگه کاربرد نداره، نه داره، چون رادار یه وسیله کمک نوردیه، درسته نشون میده ولی بعد وقتا نشون نمیده. دریا خراب میشه، طوفان میشه، بارندگی شدید، رادار خوب نشون نمیده یا اصلا آب جذب شده متن دیده نمیشه، تصادف انجام میشه، ضمن ممکن رادار خراب شه. به خاطر همین چراغ دریایی هنوز مهمه و ارزش دارن. حالا بعدا برید چراغ دریایی، ما در فارسی بهش میگیم فانوس دریایی. فانوس دریایی منظور همون چراغ‌های دریایی به زبان فارسیه. متشکرم.